ابتدا میکنیم به نام خدا که از دو حرف آفرید ارض و سما. ثنا و حمد بی پایان خدا را که صنعش در وجود آورد ما را، الها قادر پروردگارا کریما منعما آمرزگارا. سلامم از محبت گیرد آغاز، پیامم از خداوند گیرد آغاز. سلامم راز مهر دل رسانم، محبت از محبت گیرد آغاز. دوستان عزیز و ارجمند، با آغاز یک شام پر از مهر و محبت و قلب سرشار از آرزوی ندها استوارگاه میبرداریم سوی فردا، تا برسیم به آشیان مهر که محورش عشق و محبت، سعادتمندی، توی و تماشا، تنتنه عاشقانه و روز وصل این دو جفت مناسب است که در این شامگاه عاشقانه پدر و مادر عزیز و ارجمندشان تجلیل می نماید. فخر جمله انسان انعام دادن است، در بروی دوستان بکشادن است. آره دوستان، این مرد خدا، این مرد دریادر، این مرد شیردل، شخصیتون خاندان، گنجینه مهر و محبت این خاندان توانستند که آن نواله‌ای که پیشکش کرده ام به آینده‌ای که خواهد شود دستگیرشان شود و همه چون امروز هم دل و اتفاق باشند. دوستان عزیز و ارجمند، در این کاشانه، در این خانواده خوشبخت و سربلند، در این خانواده نیکنام، در این خانواده پر از مهر و محبت که امروز خرسندی، نیکنامی، توی و تماشا نصیب روزی جگربندشان گردیده است و دوستی عزیز و ارجمندمان رمضان بالای تخت شاهانه زیر پیرهن شاهنشاهی ارمان دل پدر رو میشکند، ارمان دل مادر رو میشکند، چون امروز او توی دارد. اقبال و آبرو، بخت نکو، تخت و بخت محبت، تخت و بخت جمشیدی، تخت و بخت عاشقانه، تخت و بخت سرتراشان این شام نصیب و روزی جگربند این خاندان برادر عزیز و ارجمندمان رمضان جان گردیده است که همه دوستان و پیوندان را مادر عزیز و ارجمندش و پدر مشفق و مهربان شخصیتون خاندان جمع آوردند، دعوت کردند در این کاشانه و از نام این عائله خوشبخت سربلند، این عائله نیکنام، این عائله که در کلاب شهر با نفوذ است با نام عائله تبرک‌ها و بازم قدم هایشان را از نام این عائله خوشبخت سربلند خوش آمدید گفتم، نور دیده تاج بر سر میگیم و این لحظه های جاودانه که رمضان جان تخت و بخت محبت نصیب و روزیش گردیده است به تخت سرتراشان دعوت نموده. این بزم طرب را بازم با زید صوت نوای دلاشوبی این مردان هنر بازم ترجلا و آبادتر میگرداند. با آغاز محفل عاشقانه دوستان یک خرسک میزنیم به خاطر شاهنشاه خوشطاله برادر عزیزمان رمضان جان. مرحبا رمضان جان، تخت و بخت محبت، تخت و بخت جمشیدی بازم بر شما مبارک شود. رسید شی ما هرچی حواس داشت به مقصد برسید. هر که این روز ندید شادی دنیا رو ندید، مادر برخیز بیا که سرتراشانش بشید. مرحبا دوستان پیوندان، همگی به بزم سرتراشان